ما یک وقت قصر دارالمان میدیدم، آدم گریان میگرفت. یار از اوجا تیر میشی، سر کار میبینی، کار میبینی که شروع شده. دمی کل کابل، دمی هر اوزیش که میری ایتو نیست که کدام منطقه است. اگه خانه پشتون است در نقشه میای بیران میشه، خانه هزاره است بیران میشه، خانه ازبک است بیران میشه. اینمی بدبختی های بود که کابل به جزیره های قدرت تبدیل شده بود، دیوارهای سیمتی لگانده شده بود، بیادر هر منطقه بند بود، هر جای نمایش قدرت بود. مولا ترخیل طرف پولیچرخی بود و دیگه دزدش طرف کمپنی بود، چی نام داره، ممتاز، علاگل مجاهدش دو دیگه طرف بود، بلاگل ده دیگه طرف بود. اینمی حالت بود در افغانستان. ما میگم اگر امنیت باشه امی مشکلات خرد و کوچک کلش حل میشه. مسئله تعلیم شما گفتن، واقعا برای ما نه، برای 95% مردم افغانستانی سوالیه نشان است که هر چقدر کارهای عمرانی، کارهای پیشرفته رو حکومت میکنه، ما میگم خوب کار است. همین مکتب اگه اعلامی بود، این در زبان هر یکی از مردم افغانستان است. از کدام ولایت هستی؟ زبان چیست؟ چرا کتاب ما به دریست؟ چرا کتاب ما به پشتوست؟ از صنف اول بدبختی شاگرد ما شروع میشه تا که انجینر میشه و بالاخره دکترا میگیره. امی دماغش از قومیت و از سنپرستی پر میباشه. اگه ما دکتر شویم قوم پرست هستیم، اگه جنرال باشیم قوم پرست هستیم، اگه مولا باشیم قوم پرست هستیم، اگه قوم پرست نمی بودیم سمپرست حتما هستیم. باور به خدا کو تا که در افغانستان قوم پرستی حاکم باشه هرگز ما نه ترقی میتانیم نه روز خوشی را دیده میتانیم. اینم تو 25 سالی که تو مسافر بودی 50 سال دیگه هم مسافر میشی، کشورت به چشم نمیبینی. اولا می از کلمه طیبه از دیوارهای کابل و سفارت امریکا در بدل چی بوده؟ یک سوال. امی کلمه را کی نوشته کرده بود؟ خب کلمه را هر کس که نوشته کرده بود چرا حذف شده؟ دلیل حذف پیشید چرا بود؟ چرا نوشته کرده؟ ما آمد با شعار آمد گفت کسای آمدن گفتم ما اسلام آوردیم. ما این سوال دارم که چرا نوشته کرده بود؟ تو میگی چرا حذف کرده؟ چرا نوشته کرده؟ خب شما آوردین نوشته کردین گفتین ما اسلام آوردیم. البته از سابق فکر میکنین که در افغانستان اسلام نبوده و مردم مسلمان نبوده، شما آوردین براشون اسلام، یعنی جدیدن به افغانستان آوردین. اول کلمه را گفتین چون نوشته کردین برای مثل شعار نوشته کردین که کلی مردم باید ببینن که اسلام در کل افغانستان. حالا چرا حذف شده اسلام پس از بین رفت؟ یک دقیقه، اسلام نه به نوشتن کلمه آمده میتونه و نه به حذف کلمه از بین رفته میتونه. اسلام یک دین مقدس است، مثل کوی هندوکش واره، هیچ شور نمیخوره. فهمیدی؟ اصلا این بیرق امارت اسلامی بود که سرش کلمه نوشته شده بود. ایره خب میپذیری که بیرق امارت اسلامی مثل کوی هندوکش واره، یعنی استاد است و استاد بود و استاد خواهد باشد. این دروازه ورودی بود در پالوی در بین صحت عامه و سفارت امریکا. سفارت امریکا یک جای خرد بود، اما در وقت اشغال این سفارت از چاره‌ای عبدالحق گرفته تا چاره‌ای زنبق و تا وزیر اکبرخان تا تلویزیون ملی، این کلش در بر گرفته بود. این شش درک و این کلش هر جایی که میرفتی سفارت امریکا بود. دروازه ها بند بود چون کرزی هم در سفارت امریکا بود، امرالله سالم در اوجه بود، غنیم در اوجه بود. غنی نبود خویدگاهش کلش در سفارت میرفت و میامد. راه های مواصلاتی داشت. باز امارت اسلامی بعضی از راه ها را باز کردن چون این سفارت کلش دیوال زده بود. بازینمی کلمه در هر جای نمشته بود، در هر جای. و برسیدن هر عید سعید فطر، ماه مبارک رمضان، یا این شعارها را و این دیوارها را پس رنگ میکردن، شعارهای نو نوشته میکردن. فرض مثال ما یک ملت هستیم، بازی جا نمشته بود پشتون، تاجک، ازبک، هزاره، یا ما یک ملت شدیم، یا لی شعار اوسو میکنیم، نمشته میکنیم، ما کشور خود را جور میکنیم. فهمیدی؟ باید رنگ شود. امی دروازه که کلمه نمشته سید و خشت سیمتی بود که هر دانش
سفارت امریکا به $2,500 جور کرده بود، اینجا نصب کرده بود. باز ما که دروازه را خلاص میکردیم، این دیوالای سیمتی را اوسو کردیم، از اینجا پوسو کردیم، کلمه شور نخورده، اینمی دیوال در یک جای دیگه نصب کردیم به کلمه و به بیرقش، راه را خلاص کردیم به آمد و رفت مردم و راههای دیگر هم خلاص میکنیم. پنشیر جایی است که جای شیرمرداست، مجبور استی که براشان نمیتی یک گپ بزنی از پشت تیک تاک. امیال ما خود میفهمم که خودتان در افغانستان وجود نداری، از افغانستان امیال فرار کردی، من کجا رفتی؟ امیال خودتان در افغانستان نیستی. های کجا فرار کردیم؟ اونو بقیه را برایتان در حالت پایشان در لرزه است. راست میگی. کجا هستم؟ من در کجا هستم خیلی که در افغانستان نیستم؟ کجا هستم؟ پاکستان کجاست دیگه؟ نه سایکو بیرقه. هر کس میتونه در داخل اتاقش یک بیرق نصب کنه در بغل دیوار. برادر در پنشیر چی دیگه؟ اگر تو توانایی از این را میداشتی میتونستی با یک صلاحیت قدر کار بکنی که شکار کنی، پاکستانی ها را نمیبردی داخل پنشیر در جایش نمیکردی امیالی. در چهار اطراف پنشیر امیالی سریع هر پستی 5 دانه پستی. بیادر تو دیوانه هستی پاکستانی نیست، کلش افغان است. حالا تو خب از پاکستان و از امریکا اومدی یا جوان، حالا تو آمدی جو کلانکاری هم باز میکنین، میگم حالا ما امریکا را سپرد دادیم، امریکا را تو کردیم یک خلیلزاد از جلیل‌آباد است که از امریکا میجی یک اختارتون میده، شعارا را پاک بگیرن براش بهانه میارین، میگه ما دیوار را برداشتیم از این طرف و طرف بردیم، از اینجا بردیم در فرانه جایی. توهین نکو کاکا خلیلزاد بگو. با خلیلزاد توهین نکنم، میری را میگن ترس. دیگه در زندگی تا دیگه پناه زنین، باز شعارهای دروغی ندین، شعار این کارهای منافقت نکنین با واقعیت. کاکا باشین کاکا.